چمن لالا، ناشکری خداوند نکن. خداوند متعال خودش قادر است. کیست که غم نداره؟ بیشک خدا قادر است. آلی که او در خانه تنها میمونه. اگر در دوکان هستم، اگر در هر جایی که هستم سرم قیامت دیر میشه. از تو چی پود کنم مولا جان؟ میترسم کدام رامزاده سرش دست نندازه، آبروی 50 سالیم در زمین نخوره، لنگیم در خاک برابر نشه. گپای میشنوم روز روشن سرم شو میشه. میگم او خدایا کسی را دختر نمیدادی، اگه داده بودی کسیش زور و پیسام میدادی که هیچ کس سنش بد سیل کرده نمیتانست. بره میکنم کار و غزبی خدا بگه باز. در سماوات بسیج دل قلندر میگفت که در آسر سر خود گپ میزنی و خیالم واسواس گرفتید. یک قچورت رای نزن. هرچی خواست خداوند باشه همونطور میشه. سر اولی زار بیدینم چرتت خراب نکن. توکلت به ذات پاک خداوند کو. بدون ارادی او برگ از درخت نمیریزه. این گپا ناشکریست، خوبیت نداره. مولا نظر محمد، گپ ناشکری نیست، گپ آبروی ماست، گپ آبروی قلاقی ها. ما کی گفتیم که خدای ناخواسته بی آبرو شو؟ تو کی گپ ما گوش کردی؟ ثواب یا میریم علاقه داری از قلعه سرعوز ملک قاسم هم میگیریم، اونجا احوال میتیم. با من خدا ملاسد. پناهت به خدا. نامسلمان، کافر، بیدین، غیر آزار دادن مردم، بی ناموس، بی شرف، غیر مردم آزار بدید. دیگر چیزی کار از رختان نیست. سلام علیکم. و علیکم السلام. لالا ما بیناموس هستم یا تو که نمیمانی دختر چی کنه؟ ببین چمن لالا، از مکه جوان خوب نمیافی، ناخدا در کشتن نده. نامرد، تو خود میگی من مسلمان هستم، داد از مسلمانی میزنی، دابروی خوار و غریب چه غرض داری؟ ایده مسلمانی غرض نداره، اما کسی که گنج قیمتی دیره در خانه خود بندی کرده باشه تو میگی ما در او غرض نگیرم؟ ببین چمن لالا، ما خود تا حالا غرض تام نگرفتیم، اما دیگه حوصله نخواد کردم. ناق سرت دباد نتی. نامرد.
چمن لالا 50 سال در آبرو عزت زندگی کرده. نامرد خیال کردی که حال کسی تو رو نمیشناسه؟ میشناسن چمن لالا میشناسن که ما در راه دین جنگ میکنیم. ویره تو هم خوب میفهمی نه؟ دوست در راه دین جنگ کرده نمیتونه. تا که خورد بودی مرغای همسایه رو دوزی کردی، غولک پیسی اشتکار زدی، جوان که شدی قمار بازی کردی. بابی خدا بیامرزت سر نداشت که ددی بگرده. یادت رفت که تو رو ددی کس نمیمون؟ وقتی که آدم کشتی اصول سرت خود گم کردی. ننیت از شرم مردم زاره ترخ شد، اما تو شرم نکدی. حالی یک تفنگ آوردی به بانی دین چشم دمال ناموس مردم دوختی. از خدا وایکو، از خدا بشرم، از خدا بترس. حال ما دین نشانت بیدم. بانش شمس که گپای خود بزنه. نه لپق سگ دریا مردار نمیشه. بگو چمن لالا، هر چی که میگی بگو. یک گفه براتون بگویم. روز میشه که مردم دیگه شما رو نبخشن، ولی هنوزم سر وقت است. بیاد میزنی مینی بابی خدا بیامرزد. مرد زمین شو، مردم قدرت خواد کردن. نکن دابروی خوار و غریب غرض نگی، خدا را خوشش نمیاره. روز میشه که مردم دیگه سرتان رام نخواد کرد. مثل خالقای پیته و نصیحت میکنی. حالا برات میگم، تو در زندگیت بسیار گناه کردی. دیگه خود گناه خون مردارت در گردنت نگی. بگی دخترت به ما بتی. با کی میگیش؟ نه که با کدام حزبی میتیش ها؟ دخترم دلم. کریم بس است دیگه نزنینش. یک گفت که تا بالا نفهمیدی باید بفهمی. تا بالا بسیار دلم سرت سوخته. آخر او دختر سکیست که از مادر ایغش میکنی. نامرد. وعلیکم بچیم. بیا پایان. بیا اینجا بشی. خاله جان، ما که تا میبینم تو پیرانه پینه میکنی. که طریق پینه کردن از پوشیدن ندراید. چرکشم نمیره. تو خو میفهمی که پیرانه بسیار خوش داره. میفهم که پیرانه روسیش است. در اول چی رنگ داشت خاله جان؟ خدا بیامرزه. شام که از سر زمین ها مانده و زلم میامد میگفت دوزم ما کمی میایم تو همی دروازه را بروی من ایلا کن. ما خب باغ زمین ندارم. تو کتمی پیرن برم باغ زمین هستی. خب خدا بیامرزه شد. آمدم کمی پیران و بابیم قیچ کنی خاله جان. مگمال تو کار داری خاله جان؟ خیر پروا نداره. بتی که ببینم ای بخیالم که هم باقی مانده پیران خودت هستم. می گمان نکنم که بر بابیت پیران تنبان شود. چی میدانم؟ خیلی چطور کنم خاله جان؟
همه تیما تو را گفتم او دختر همین مازنای قلا پیرن سفید نمی پوشید مگم تو مثل مادر خدا بیامرز پاره لچ کردی اگه تو رسم رواج دنیا را میکدی میموندی که مثال مادر تیر میشد آیا تو را کس دختر پیرن سفید نمیگفت بچی دختر پیرن سفید میگن خاله جان گفت و بس خو نمیزنن بگویم مرا بدم نمیاید خدا با بیم زنده داشته باشه تا او اسم پیران سیا نمیپوشم سیا ناست خاله جان بابیم است خاله جان چمن لالا خوشبخت است شیکای وار دختر داره پدرسور تا کجا گم بودی؟ باز خانه او زینبو رفته بودی اگه دیگه بوری پایت خاشکستاندم پسو گم شو او بچه عبدالله بیایی دو سالان قرار برد که ما حق شدنی نظر محمد میگفت زنش شمکلیش مفروشه من گفتم امور بیاره براتون خدا میربان است پیسیش کم کم میتیم شمکلی رو چی کنم بابا یک از این تکن یاردی که بیرم دنبالت خلاص شود او روز ننی خدیجه میگفت چمن لالا چند سال است که یک جوره پیرم تنبانه میپوشه شوین بعد که سال یک جوره را کنه نکنه طاقتش نمیاید تا ایره بخیر پیرم تنبانه خلاص میکنم بابا سبا سر رایت اگه یک از ناشید نیم گذت من بری بابا بیناموس دوز سر گردنه بخشنی مادری چیستی معطل هستم که دی
معلوم که در کلی تو کاپر است. شنیدیم که دخترت داشوی میتی؟ گپ آخره برات میگم، میکشمت. بانجان پخته کردیم بابا، یکمشان بر سبا ماندیم. خوب کردی. میگن قیوم بچه تاویلدار حسن از کریش خلاص کرده، از کابل آمده یا مکتب سر اوس معلم شده. مچون بابا چند روز از خود تاویلدار حسن نه دکان می آید، اما یک گفه میزنه. میگه حال سال مادرش 6 ماه تیر میشه. گفه ما رو معلوم کن. مرا به تنگ ساختن. ما هم گفتم روز جمعه بیاید. در گور بیان بابا، من تو رو تنها نمیمانم. بچیم دختر که جوان شد در خانه نمیماند. باز من خود را به زور به کسی نمیتم. باز تو قیوم میشناسی؟ خورد بدین یک جایی در ماجد پیشی مولا نظر محمد قرآن میخواندین. و روزه که بخیر تو پشت بختت بوری اگه من بمرم. بابا بیا وردار که نمیخوری وردار. ای شکر. آقا راستی اول بیتی که کاکای کلان روز جمعه بیایه.
شو بیا بیا زود شو کریم زود شو جمعه چی میکنی؟ یا جواب چی میکنی؟ ولی راه رفتن میتونم در شانوار داریمش نه پیش شوید شمس تو پیش برو پیش برو خودت میبینی که راه رفتن میتونم با اون که در شانوار داریمش جمعه نه دلسوزی نکو آخر این یک زن است جمعه تو بسیار گپ میزنی خدا خیرت پیش کنه پیشو بریم جمعه بریم تیز برو تیز برو تو پیش برو شما هم از پشتش برین خواه
جمعه دلسوزی ناقله کو جایی را نمیگیره مان که رابرش کوتاه شود این دلسوزی های ناق آخر در کشتن میدید ما ناق آمدیم شما نگفته بودین که دختر مردم هم میریم دوزی میکنیم جمعه کمکت کماندان وظیفه است ایره تا بالا بخلم برد نگفتن از من مشنی پشت کف مفته کرد برو بریم برو آخر آمد میکنه آخر از من میشی دختر سک کن میکنی اینجا گورت میکنم وردرشه همیشه دم میگیریم دادم صبح چیزی نمونده بریم کریم شمس مراوه خب اینه ما بگی دخترم زنده باشد همقدر توست نامش سکینه است 6 ماه شده که از او خبری ندارم تنها چیزی که بر من نشانی مانده از او اینمیست بارا کریم تبره ما شمس
تا زمین داشتم. یک سال گندم کشت میکردم، یک سال جواری. 2 سالهای آخر گندم مثل سکینه زود قد میکشید. چقدر غلط کردم. حکومتی ها آمدن و گفتن یک گوشی زمینی ارباب سکندر برات میدیم. او کشت کرده نمیتونه. تو کشت کو. آلی گپشون هم فایده نداره. زمین بازیم دادم که مال حلال نیست. نگی. گفته در دور خود جمع کردم. در نام دین زود بازیم دادم. اول بار پل سرم پراندن. تیرمام خرمن مردم سرم در دادن. یکیش بیخی خود فروخته و بندی کلدار است. ای دیگهش به نام دین حال زن و دختر مردم برای خود و برای قماندان خود میبره. نام تو چیست؟ خیر است. مطر سکینه صدا میکنم. ایمان خدا تو چرا تسلیم نمیکنی؟ چی فایده؟ از ما دیگه چیزی باقی نمونده. در اول خودم میگفتم که دین در خطر است. مگه مال دین هم از دستم رفته. خودم پایمالش کردیم. خودم پایمالش. اول دیگه که کاکای تران روز جمعه بیایی.
Meegericht.
صاحب است. بشکم شو اینجا. ولی همین خود نمیارزه. تیرش کو ما را در کدام جنجال خواهد انداخت. شمس نیک ازش ترسیدی؟ تیز شوین. کریم تیز شو که برین. خواه کجا میری؟ بشو گمشو. قماندان سی نفر هستند. کتیشان یک دختر آمد. یک دختر؟ شمس نفرای نبی
گوش کنه که صدایت نبرای. اگر نه همینجا کل ما کشته میشیم. ما خود تا بالا قرار از توم نگرفتیم، اما نفرهای نبی همینجا توتت میکنن. شما 6 نفر از رو برید. گوش سر دختر فاید نکنید، فهمیدین؟ گوش کنید نگریزه، دختر از زنده بگیرید. مشکل سر دختر فایل نکنه. مرد اسماله نه چی میکنی؟ خیال کردی که وطر هیلا میتن؟ اگر بفهمن که کتی ماستی دیگه خلاصی نداری. بچه فیض معلمه حلایی تو نکی کشت؟ مکتب سرعوز کی در داد؟ خون ما بودن دیگه. اگر بسیار غال مخال کنی همینجا خفاکت میکنم. فهمیدی یا نه؟ خفاکت. ولی زیاد هستن. چطور کنیم؟ امرای تفنگ نمیشه. با نشانه که خوب بالا بیاید. بان که خوب بالا بیاید. هم یک دارید؟ نه پیش ما من. بیا شن بیا بی برا بی ما دیدید برا برو
درست دیگه خلاص شدن. سلاح هم برای شما رسید. پول هم میرسد برای شما. پول؟ یا پول هم میرسد؟ یا خوب تخریبات و آتش سوزی بسیار کم. اینجا تخریبات بسیار تنکیو. با من خدا. با من خدا. الو. Salam, mister. How are you? Hi. أنا ولي ضربة
اول بزنشه. امر قماندان است. سلام لالا ولی سلام. سلام لالا سلام. سلام علیکم. سلام لالا. سلام علیکم. جور باشی. لالا همین دختر پیران سخت که میگفتی همین؟ رفتی قلا لالا ولی؟ برو بادا برو ما امام. والله شیر آمدی برای قماندان. شیر آمدی بشه. سلام قماندان. سلام علیکم. سلام. امر قماندان است. دیر کدی کجاست دیگه؟ راه را گرفته بودن. چارهشان کدی یا نه؟ تکهشان کردیم. کریم یا سلیتانه. خوب. ماشیندار اینجا باند اینجا. میره بده که سفراد امام بشویه. قماندان ما ولی ما چی گفتم؟ البته که سفراد امام ما بشویه. قماندان ما سر خدا برات میتم، اما این دخترم نه. فهمیدین بچه چی گفت؟
ملک افضل ملک افضل بیا در قرآن گل هستی بیایی دختر باید یک جا میره تا گپ ماله بشوه پیشو نشنیدی که امر قماندان است پیشو ببرینش شور نخوری که امر قماندان است فهمیدی؟ قماندان گوش کن قماندان گوش کنید قماندان ببرینش خلاصش کنیم مگه نه